گله میکنن که چرا ملت ایران میگن مرگ بر آمریکا. اولا بنده این رو برای حضرات بزرگان آمریکایی روشن کنم. مرگ بر آمریکا یعنی مرگ بر ترامپ و جان بولتون و پومپئو. مرگ بر اینا یعنی مرگ بر سردمداران. ما مردم آمریکا کاری نداریم. مرگ بر آمریکا یعنی مرگ بر شما چندتایی که گروهی که دارید اداره میکنید کشورتون رو. مراد اینه. در این دوره اینان، در دوره دیگران دیگران. بحث ملت آمریکا نیست. ثانیاً تا وقتی که دولت آمریکا و رژیم آمریکا همین شرارت، همین دخالت، همین خباثت، همین رذالت رو در اعمال خودش داره، این مرگ بر آمریکا از زمان ملت ایران نخواهد بود.